در کارزار دموکراسی با استبداد نفت کجا واقع شده؟ آیا درآمدهای نفتی مانع دموکراسی در ایران است؟ سلام، من داریوش کریمی هستم. بهترین راه فهم یک نظام سیاسی دقت در چگونگی رابطه دولت است با ملت. اگر این حکم را بپذیریم، بیدرنگ متوجه نقش درآمدهای نفتی در شکل دادن به این رابطه خواهیم شد. این معادله البته ساده است و فهمیدنی، ولی آیا بیان دقیقی است از نقش نفت در طیف وسیعی از نظام‌های سیاسی که چنین درآمدی دارند؟ در ایران 100 و اندی سال پیش اولین چاه نفت به بهره برداری رسید. آیا استفاده از این ثروت آغاز توسعه و گسترش شهرنشینی و آموزش عمومی نبود؟ یعنی همون بنیادهایی که زمینه دموکراسی را فراهم می‌آورند. ولی چرا این عوامل به دموکراسی کمکی نکردند؟ به این دلیل که این ثروت به عبارتی باد آورده دولت را به آقای ملت تبدیل کرد. در حال حاضر یکی از دلایل اعتماد به نفس دولت کنونی در ایران افزایش درآمدهای نفتی شمرده شده. آیا بدون درآمد نفت نظام کنونی قادر بود این گونه در مقابل جنبش دموکراسی خواهی بیستد؟ از مهمانهای برنامه این هفته میپرسیم اگر نفت نبود ایران در وضعیت بهتری بود یا نه. در پنل اول شاهین فاطمی، استاد در دانشگاه آمریکایی بازرگانی و اقتصاد در پاریس، و همایون کاتوزیان، استاد در دانشگاه آکسفورد، و مخاطبان اونها در پنل دوم فریبا شیرازی خبرنگار و نیما برازنده دانشجو. خیلی خوش آمدید. آقای فاطمی، به نظر شما نفت در ایران به دموکراسی کمک کرده یا نه مانع دموکراسی بوده؟ در کشورهایی که دولت از مردم مالیات میگیره، متقابلا مردم هم از دولت انتظاراتی دارن و از دولت میخوان که اون خواسته هاشون رو انجام بده. اما زمانی که درآمد از بالا میاد دست دولت، قضیه برعکس میشه. عوض این که دولت نوکر ملت باشه، ملت نوکر دولت میشه. و این رو شما میبینید در سه نقطه، به اصطلاح برخورد بسیار دقیق این رو میتونیم ببینیم. مرحله اول همون مالیاتی که عرض کردم، به کلی رابطه رو به هم میزنه. مرحله دوم اینه که وقتی این پول به دست دولت رسید، دولت این پول رو میتونه با نحوه خرج کردنش برای خودش دوست بخره، دوستان را پاداش بده، دشمنان را تنبیه بکنه. و از همه بدتر اینه که این قدرت را دست دولت میده که اونهایی که زیر سلطه دولت حاضر نیستن متابعت بکنن، اینها رو میتونه سرکوب بکنه. یعنی قدرت سرکوب، اجیر کردن مشتی افراد سرکش که اینها بیان و وسیله دولت، حالا ممکنه نیروهای انتظامی مملکت باشن یا به اصطلاح لباس شخصی. دولتی که پول نداشته باشه نمیتونه از این کارها بکنه. به این دلایل، حالا مطالعاتی که روی این کار شده، چندین مطالعه علمی شده، معروفترین اینها رو یک استادی در دانشگاه UCLA انجام داده و اون نشون داده از 113 کشور که مورد مطالعه قرار داده، نشون داده که کشورهایی که درآمدشون از راه نفته و این درآمد به دست دولت میرسه، تمامشون بدون استثنا حکومت‌های جبار، استبدادی و غیر دموکراتیک داشتن. در حالی که کشورهای عقب افتاده که مواد خام دیگری صادر میکردن غیر از نفت، یا مثلا مواد کشاورزی و این حرفا، مشمول این کار نشدن. شما کشوری مثل نروژ رو در این دسته قرار نمید به دلیل اینکه معتقدید درآمد به دست دولت نمیرسه؟ دقیقاً برای اینکه در سه کشور، امریکا، انگلستان و نروژ، نفت رو موقعی کشف کردن و درآمد نفت به دست دولت رسید که دموکراسی دیگه روال شده بود. این کشورها دموکراتیک بودن. ولی در سایر موارد نشون میدیم که من اگر فرصت شد خدمتتون نشون میدم که 10 کشور اینها رو وقتی روی جدول دموکراسی و جدول فساد حساب بکنیم، کراپشن، میبینید که اینها تمام در 10 ردیف آخر هستن. عربستان و سعودی 170، ایران 168، امارات 167، هم در فساد و هم در دیکتاتوری. بله، چنین عقیده ای رو شما میپذیرید؟ عرض کنم که خیلی شو اجازه بدید بنده این نکته رو عرض بکنم که نه برای گفتگو درباره شرح حال خودم، بلکه برای سابقه تاریخی این نوبت،
در حدود 40-41 سال پیش سه اقتصاددون در جهان این نظر رو ارائه کردن که درآمد نفت رانت و این رانت به دست داریم در برای کشورهای صادرکننده این نفت کشورهای جهان سوم صحبت میکردیم دیگه، این رانت میاد به دست دولت میرسه مفت و مجانی و در نتیجه قدرت دولت رو بسیار زیاد میکنه و تأثیر میذاره روی استراتژی توسعه اقتصادی سیاسی به خاطر که دولت میشه فاعل مایشا از نظر این امور. از اون سه نفری که بنده بودم، بله، و به اون دولت گفتیم دولت‌های رانتیه. ولی علی‌رغم اینکه شما اصطلاح دولت‌های رانتی رو به کار بردید، در مقالات اخیرتون گفتید که نفت مانع دموکراسی و عامل استبداد نیست. بله، الان می‌رسیدم خدمت. بله، خب بله، معلومه این درآمد هنگفت میاد دست یک دولتی و اون دولت اقتدار زیادی پیدا می‌کنه. منتها هم شما مثلا نروژ زدید، آقای دکتر فاطمی دوست قدیم بنده آمریکا و انگلیس هم اضافه کردن، این خودش نکته رو ثابت میکنه، یعنی که این درآمد داره خصوص نروژ که 4.5 میلیون جمعیت داره و سومین صادرکننده نفت در جهان بعد از روسیه و عربستان، بله، این کشور به هیچ وجه چنان تغییراتی توش ایجاد نشد به خاطر اینکه فرهنگ سیاسی اون جامعه اینقدر پیشرفت کرده بود که یه همچین درآمدی بیا دست دولت استبداد ایجاد نکنه. ببینید نکته که من میگم، تا نفت خونساست. آقای دکتر فرمودن که نفت خودش خونساست، نحوه درآمدش هست که اشکال ایجاد میکنه. بنده یه خورده این کلمات رو تغییر میگم نحوه چی دریافت و هزینه کردنش به دست دولت، اونه که به اصطلاح اقتدارگرایی رو زیاد میکنه و بر قدرت دولت اضافه میکنه. وگرنه به عبارت دیگه من تأکید میذارم روی عدم یا کم توسعه سیاسی اجتماعی، بخصوص سیاسی اجتماعی تا حتی اقتصادی اون جوامع که سبب میشه نفت اینگونه تأثیر بذاره. ولی برداشتم از صحبت‌های آقای فاطمی اینه که نفت به عدم توسعه اقتصادی و سیاسی اون کشورها کمک میکنه و از این طریقه که مانع دموکراسی میشه. به نظر میاد شما این معادله رو خیلی قبول ندارید. نه خیر، به خاطر اینکه من اتفاقا یه وقتی مثال زدم، گفتم مگه ناصرالدین شاه نفت داشت؟ شاه عباس میگه نفت داشت، پادشاهای بزرگ بودن، تو ناصرالدین شاه برای زمان خود، شاه عباس میگه نفت داشت. استبداد در اینا تازه نیست و ربطی به نفت نداره. قرنها قرن، منتها وقتی که خب مثلا فرض کنید یه همچی ابزاری هم به دستش بیاد، اینو تقویتش میکنه. بنده اینو برای دوره قبل از انقلاب نمیشتم، یعنی به خصوص از 1963 تا 1978، به خاطر اینکه از 1963 بود که اول بر اثر انقلاب سفید و غیره و اینها دولت پایگاه های اجتماعیش رو حذف کرد، یعنی که حکومت فردی شد، این با فرق داره با دیکتاتوری، حکومت فردی شد مثل استبداد سنتی ایران، و بعد در این حال این درآمد مستمر نفت که اول بیشتر به خاطر بالا رفتن تقاضا برای نفت بود در جهان، قیمت بالا نرفت، قیمت تا 1971 بالا نرفت، 1971 شد در حدود از 1.80 $1.80 شد 2.40 در این چیز، 1973 یهو شد در حدود $12. یعنی اگه شما به نسبت 1970 بگین 8 برابر شد درآمد نفت، نه 4 برابر، چون یه بار 2 برابر شده بود، توجه فرمایید. خب این البته تاثیر بسیار بزرگی گذاشت روی رفتار و به اصطلاح نگرش دولت به ملت و به جامعه و هدف‌های اجتماع، به همون شکل که قبلا بود منتها به شدت بیشتر. تو خیلی جالبه که دوست بنده، دوست قدیمی همونطور که فرمودن، بسیار یادآوری کردن به من. دو دوره‌ای که ما می‌بینیم در ایران دموکراسی نسبی وجود داره، درست زمانی است که نفت درآمد نفت نیست. یکی دوران از مشروطیت تا رضا شاه و یکی دوران دکتر مصدق که درآمد نفت نداشت. حالا ممکنه تصادف باشه، ولی اخیراً تاماس فریدمن که حتما معروف هست خدمتتون، اون اصلا کار دیگه کرده. من اینجا دارم که میخواست جلوی کامرا میگیرم، این اومده و قیمت نفت را با یاغیگری دولت‌های نفتی، چه روسیه باشه آقای پوتین و چه ایران و چه ونزوئلا،
نشون داده که مثلا وقتی قیمت نفت میره رو 10 دلار و 11 دلار، آقای خاتمی پیدا میشه و گفتگوی تمدن‌ها و همه چیز. به محض اینکه نفت میره رو 140 دلار بین 1998 و 2008، در این 10 سال قیمت نفت از 10 دلار میره به 140 دلار. خب اون وقت میبینید که آقای احمدی نژاد شروع میکنه کرکره خوندن. این رابطه تا اینقدر مستقیم به نظر شما یعنی شیوه تحقیق رو اصلا قبول ندارم. یه چیز مکانیکی است که شما بیاید یه چیزی بذارید پلو یه چیز دیگه و نتیجه گیری علت و معلولی بکنید. بله. بعد از انقلاب مشروطه دموکراسی نشد، هرج و مرج شد. هرج و مرج شد که سبب شد که وقتی رضا خان کودتا کرد آمد تمام نخبگان جامعه طرفدارش باشن برای اینکه بیاد چیز رو هرج و مرج رو از بین ببره و ثبات ایجاد کنه برای که کاری پیش بره. بله. درآمد نفت هم چندانی نبود اون موقع، یعنی صحبت الان نیست، صحبت حتی زمان محمد رضا شاه خوب بود، خیلی مفید بود کار، ولی شما راهن دولتی رو که رضا شاه ساخت با مالیات غیر مستقیم ساخت، نه با پول نفت. توجه می‌کنید این است که به اصطلاح باید همین دوره‌ها رو اینجوری تمیز بدیم. از دوره نفتی نبود زمان رضا شاه یا استبداد نفتی، زمان نهضت ملی و دکتر مصدق اتفاقا چون پیشرفت‌های در زمینه توسعه سیاسی شده بود، اگر اون بلای تحریم نفت و اقتصاد بدون نفت پیش نمی اومد، شانس اینکه نهضت ملی موفق باشه خیلی بیشتر میشد. خیلی کوتاه قبل از بله، بنده عرض کنم که اولا بنده اینقدر عقل دارم که در مورد تاریخ با ایشون بحث نکنم. بله، در مورد اقتصاد شدیداً با نظر ایشون مخالفم. ایشون میگن این مباحث بی خود. این آقایی که در آقای مایکل راس در دانشگاه یو سی ال ای 113 کشور گرفته، 3 سال روش کار کرده، اکونومتریکس به کار برده، میجر کمپوننت آنالیسیس که از متدای اکونومتریکسیه به کار برده، همینطوری این حرفو نزده. بله. به نظر من نمیشه این کارهای علمی رو همینطوری دور انداخت. بله. برای اینکه باهاش مخالفی. ما همه جور انواع کار علمی همه جور داریم. بله. همه اونم اهل علمی. بله. منتها بنده دارم اعتراض میکنم به یک متد خیلی استاتیک و مکانیکیه، یه نوع تحقیق. به نظر شما یه رابطه خیلی بی واسطه بین درآمد نفت و دموکراسی در اون 100 سال سابقه داره می‌کنید؟ بله. گذاشتن این یکی پلو اون یکی بخواد تصدیل. بله. مگه دبنید. عربستان سعودی قبل از این صاحب نفت بشه دموکراسی داشت که حالا نداره؟ بله. خب خانم شیرازی، من میخوام برگردم به نکته‌ای که آقای فاطمی بهش اشاره کردن و اون در واقع رابطه دولت و مردم و اینکه وقتی متغیر نفت وارد این رابطه میشه، این رابطه به صورت یک سویه در میاد. در واقع سیطره دولت‌ها باعث میشه که منابع قدرت و ثروت در اختیار دولت قرار بگیره و با انحصار اهرم‌های قدرت مثل ارتش و پلیس و دستگاه انتظامی، در واقع دولت این امکان براش فراهم میاد که کنترل سیاسی جامعه رو به عهده بگیره. من میخوام پرسش مشخصم از آقای کاتوزیان این هستش که در این حالت، این رابطه یک سویه، این تعامل یک سویه چه پیامدهایی رو میتونه داشته باشه و اصلا دامنه این انحصار تا کجا پیش میره؟ شما اشاره کردین به زمان ناصرالدین شاه و گفتید که این استبداد ریشه تاریخی داره و ربطی به نفت نداره، در صورتی که همون در زمان ناصرالدین شاه میبینیم که باز درآمد در اختیار دولت هست. حالا درآمد از طریق گمرکات بوده یا مالیاتی که بوده بر توتون و قند و کالای اساسی بسته میشده، یعنی باز انحصار درآمد در اختیار دولت ها بوده و خب نفت به عنوان یک کاتالیزور این رو تشدید کرده. این دامنه انحصار، این رابطه یک سویه میان مردم و حاکمیت تا کجا پیش میره؟ من مثل این که خیال کردم که مطلب رو من عرض کردم خدمتتون، ما این صحبت رو 40-50 سال پیش کردیم. بله. و هنوزم میکنیم. مسئله این هست، سوال خیلی مشخصه. سوال مشخص اینه که آیا مثلا عربستان، شما با ایران کار نشد، عربستان سعودی اگه صاحب نفت نشده بود الان چه دموکراسی بود؟ این یعنی دینگاه کردن به ریشه های عربستان سعودی، اگر نفت نداشت الان همین اقتصاد شطور و خرما و واحد چیز بود فلان اینا، الان شما نگاه بکنید ببینید به چه ثروت و رفاهی رسیده. به همین تناسب معتقدید اگر ایران نفت نداشت دموکراسی نداشت ولی فوق العاده فقیر هم بود؟ چنان که بود، چنان که پیش از اون بود. بنده بچگی میادمه که نصف مردم تهران زنده پوش بودن، لباسشون وصله داشت. آقای دکتر فاطمی هم حتما یادشه. توجه می‌فرمایید به هر حال معنی درآمد نفتی بوده مثل طلا و این چیز رو کرده، این نتایج رو داشته. ولی خب البته توی جامعه ای با چیز از کردم ویژگی های کم توسعه سیاسی، اون چی که ایشون می‌فرمایند اتفاق می‌افته.
البته، یعنی همون رابطه رو خب بله چیز قوی تر میکنه، ولی فراموش نکنیم که ضمناً این رفاهی که الان تو این کشور وجود داره خوابش هم نمیتونه اصلا ببینم بدون بله. بله این نکته آقای فاطمی، اگر نفت نبود خیلی هم میگن خب دموکراسی که نبود، ولی این ثروت رو هم نداشتیم، ثروتی که یه زیرساختهایی برای توسعه فراهم آورده. ببینید بس ما مرتب منحرف میشه. سوالی که من استنباط کردم از فرمای جناب عالی این بود که آیا درآمد نفت به صورتی که هست به دموکراسی کمک کرده یا ضرر میزنه؟ مسئله بله. اینه. بله این سوالی که من پرسیدم در واقع بیان دیگه ای از همونه دیگه. نه یعنی نه بدون نفت وقتی که ایشون میفرمان اگر نفت به کلی نبود اون مسیر دیگری انتخاب میکرد. مسئله عربستان فرمودن، من عربستان با اردن مقایسه میکنم یا ترکیه. ترکیه رو من یه خورده چه زارم، برای اینکه ترکیه دلایل دیگری داره. بله. نزدیک اروپا است، یک تمدنی فرق میکنه. ولی با وجود این کشورهای دیگه، کره جنوبی رو نگاه کنید. کره جنوبی که نفت نداره، وقتی که شما ندارید و یک ملت باهوش دارید که علاقمند داره، علاقمند لبنان رو نگاه کنید. شما بریم به همون خاورمیانه، کشورهایی که نفت، لبنان نفت نداره، چیکار کردن؟ لبنانی ها به تمام دنیا رفتن، بهترین کاسبای دنیا شدن، بهترین فینانسی دنیا شدن. یک ملت باهوش و با فرهنگ راه های دیگری پیدا میکرد، و از همه مهمتر راهی که پیدا میکرد این بود که مالیات میداد، و وقتی که اون بابا که اونجا نشسته مالیات میگیره میگه که من تو رو دیگه انتخاب نمیکنم. بله. یعنی امریکایی ها انقلاب کردن به خاطر مالیات بدون حق صحبت. ما باید بگیم درست عکس شده، یعنی ما درآمد داریم بدون حق صحبت. یعنی حکومت تونسته با نگرفتن مالیات بگه اصلا شما چی میگید، یا به شما رشوه میده یا میزنه تو سر شما، در حالی که گران حکومت مجبور بیاد سراغ من و با مالیات بگیره، من میگفتم من به تو رأی ندادم، من به تو مالیات نمیدم. بله اجازه بدید ببینیم آیه برزنده چه سوالی دارن. من صحبت من رو با آقای فاطمی هستش، و به نظر من شما از دو شیوه کمک گرفتیم برای بست و اثبات نظرتون. یکی اینکه از پژوهش‌هایی که دو دانشگاه UCL بود نام بردین که یه جور استنتاج استقرایی میشه، که در اون واحد سیاسی زمان رو محدود نگه داشتین و واحد سیاسی متفاوت رو مقایسه کردین. مشکلی که من با این دارم در درجه اول اینه که اولا شما نفت رو به عنوان یه واحد تعیین کننده و بدون توجه به خیلی عامل‌ها و فاکتورهای دیگه در نظر گرفتیم، خیلی تقلیلی میتونه باشه در این تحقیق. و همین که خب شما میتونید نگاه کنید که کشورهای دیگه بودن که اقتصادشون وابسته به منابع طبیعی بوده و به دموکراسی هم دست یافتن. درسته که شما تفکیک قائل شدین، ولی من این تفکیک رو متوجه نمیشم که چرا بین بله. منابع طبیعی دیگه و نفت این تفکیک رو قائل شدین. ببینید مسئله اصلی خود مکانیزم یک پولی است که میاد، همینطور که ایشون فرمودن که بدون اینکه کسی براش کار کرده باشه، که اولین بار من فکر میکنم مارکس راجع به رانتیر کپیتالیست صحبت میکنه و از اونجا این سرچشمه میگیره، که اصلا شالوده جریان تمام مسائل به کلی عوض میشه موقعی که همش جریان داره. به طور نمونه مثلا وقتی یک کشوری درآمد نفتی داره، اول اتفاقی که میفته که اصلا مهمتر اینه که چون پول نفت میاد تو، قیمت پول مملکت به طور تصنعی بالا میره. یعنی ارزش ارزتون بالا میره. نتیجه چی میشه؟ نتیجه چی میشه که واردات ارزون میشه، صادرات مشکل میشه، صادرات گران میشه، برای اینکه پول شما ارزشش بالا رفته. و باز روز به روز مردم بیشتر نونخور دولت میشن، برای اینکه شغل به اصطلاح اشتغال تو مملکت ضرر میبینه. بله. این مسائل اقتصادی هم شما باید در نظر بگیرید. بله. اجازه بدیم آقای کاتوزیان جوابشون به این چه؟ بله نه، اولا بنده باز تکرار میکنم که شکی توش نیست که در کشورهای جهان سوم شما وقتی یک درآمد بادآورده مثل درآمد نفت، یعنی که اصلا مثلش دی وجود نداره غیر از گاز، و میاد دست اونها، دست دولت میاد، یه همچین نتایجی داره. بنده در پیش از انقلاب داد می‌زدم که آقا این نرخ تبدیل، این نرخ ارز که ایشون میگن، این نرخ ارز ریال خیلی بالاست، کشاورز بدبخت نمیتونه جنس. ولی ایشون میگن که همین درآمد نفت باعث میشه که نرخ ارزی کشوری اینقدر به طور تصنعی بالا. درآمد نفت با خودی خود سبب نمیشه، اون دولت که اونجا نشسته تاثیر داره تو این قضیه و سیاست‌های یعنی مالی اون دولت. دولت اون زمان خیال میکرد که افتخار داره که دلار نسبتاً ارزون باشه، باشه همه چیزهای دیگه شون ریال گرون باشه، فعلی هم همینطوره، و نسبت به کشاورزی هم هیچ توجهی نداشت، در حالی که خب
وقتی که نرخ ارز بالا باشه اون کشاورز نمیدونم گندم و سیب زمینی رو نمیدونم خشکوارشو نمیتونه صادر کنه، نمیتونه رقابت کنه تو بازار ملی چون گرونه. اگر یه سیستم شما مثل نروژ داشته باشید چون این نتایج از روش در نمیاد. ولی ایشون میگن که نروژ پیش از اینکه درآمد نفتی پیدا کنه اون راه رو طی کرده بود. ما در مورد کشورهایی صحبت میکنیم که این راه رو طی نکردن و درآمد نفتی دارن، و آیا این درآمد نفتی مانع نمیشه که این راه رو به سمت دموکراسی طی کنه؟ ببینید از نظر تاریخی جواب اون سوال محاله، یعنی اینکه نمیشه به تاریخ برگشت و تاریخ رو تصور کرد اگر فلان چیز اتفاق نیفتاد. جواب اون رو که به تحقیق نمیشه، اما به چیز به حدس میشه گفت نه، به خاطر اینکه سوابق تاریخشون جوری بود، عوامل عرض کنم که فرهنگی و سیاسی و اجتماعیشون جوری بود که اینها در سابق نشون دادن که این استعداد نشون کار نمیتونستن بکنن. بله آقای فاطمی، عرض بنده اینه که از نظر تاریخی کاملا با ایشون موافقم، هیچ راهی نیست که به مسائل گذشته، اما راجع به آینده میتونیم صحبت کنیم. بله. و امید من این بود که این سوال شما خانم و آقای راجع به آینده باشه. راجع به آینده کار خیلی ساده است. درآمد نفت رو اگر شما بین مردم تقسیم بکنید و با درآمدهای دیگرش رو هم بذارن و بعد مردم مالیات بدن، این میشه یک دولت مسئول در مقابل مردم. بله. اجازه بدید ببینم خانم شیرازی چه سوالی دارن. من پرسشم مجدداً از آقای کاتوزیان هست. آقای کاتوزیان، من پیامدهای یک سویه رابطه میان دولت و ملت رو از شما پرسیدم. شما مدل عربستان رو مثال زدید که عربستان پول نفت براش یه ثروتی آورده، ولی این ثروت الزاماً حرکت عربستان رو به سوی دموکراسی تسهیل نکرده. شاید کشورهایی که درآمد نفتی داشته باشن یک رفاه نسبی داشته باشن، اما آیا الزاماً مدل‌های توسعه در این کشورها مدل‌های دموکراتیکی هستند؟ در این کشورها نه خیر، مدل‌های توسعه دموکراتیک نیست، نه الزاماً نه خیر الزاماً. به همین دلیل است که من در راجع به بی‌طرف بودن و خونسا بودن درآمد نفت صحبت می‌کنم. بنابراین آنچه من تأکید می‌ذارم روش توسعه سیاسیه. توسعه سیاسیه که میرسه به مراحل مختلف دموکراسی، میرسونه جامعه رو به مراحل مختلف دموکراسی. خب ما وقتی در شرایطی باشیم که این توسعه سیاسی به دلایل دیگه بهش نرسیدیم و عرض کنم که چیزهای موانع زیادی در برابرش هست، البته وقتی درآمد نفتی بیاد و خیلی بیاد دست دولت اون قدرت رو ایجاد بکنه، اونو تشدید میکنه، اون عدم توسعه رو تشدید میکنه، سبب توسعه سیاسی نمیشه. اما خیلی از به توسعه سیاسی اشاره کردین، خیلی از صاحب نظر رو معتقدن که لیبرالیسم خودش مقدمه‌ای هست برای رسیدن به توسعه سیاسی و دموکراسی، و کشورهایی که متکی به درآمد نفت هستن در واقع نمیتونن ساختار اقتصاد لیبرال داشته باشن. این رو چجوری تبیین میکنید؟ اون جوابش همونه که عرض کردم، مگه اینا لیبرال بودن قبلا؟ یعنی ما صحبتمون سر اینه که دقیقاً اون، ولی سوال ایشون اگر اشتباه نکنم این است که آیا درآمد نفت مانع اقتصاد لیبرالیستی نمیشه و از اون طریق مانع توسعه سیاسی میتونه بشه؟ من میتونم نشه. حرف بنده اینه که همش بحثی داره شما با چه سیستمی سر کار دارید. این که درآمد نفت خود به خود مانع عرض کنم توسعه میشه مانع؟ ما ببینید یکی از این کشورهای جهان سومی که صادر کننده نفت هستن تو 40 سال 50 سال هر کدوم به نسبت، ما یک کشور از بین اینها نداریم که به معنای تاریخی کلمه توسعه بلند مدت سیاسی اقتصادی پیدا کرده باشه. مثل چیز میمونه، چجوری عرض کنم، یه آدمی که لاتاری رو میبره، بخت آزمایی میگفتن قبلا، یوهو مثلا 10 میلیون پوند گیرش میاد، 50 میلیون پوند، این با پولدار شدن لزوما فرهنگش و توسعهش و این چیزا سبب نمیشه، همون آدمه. بس این آدم... همون مثال رو ایشون هم میتونن به کار ببرن در تایید حرفشون. نه. ولی اجازه بدید ببینیم آقای برازنده چه سوالی دارن. من فکر میکنم مشکل اساسی در صحبت‌های آقای فاطمی علت از نظر من و صحبتی که شما هم اشاره کردین اینه که اولا شما با اقتصاد واقعا مثل یه علم دارین رفتار میکنین، و اینکه شاخص‌هایی رو مثلا شاخص‌های توسعه رو در نظر میگیرین و یه رابطه مستقیم با اونها بین اونها و دموکراسی در نظر میگیرین و درآمد نفت. حالا نه، حالا درآمد نفتی توی این بحث وارد میشه، ولی بله. مسئله اینه که حالا درآمد نفتی بله. چه تأثیر رو شاخص‌های توسعه میذاره، ولی مسئله اصلی اینه که اولا این شاخص‌های توسعه برآمده از نظریه‌های اقتصادی سرمایه‌داری خیلی متأخر هستش، یعنی علمی نمیتونید شما باش رفتار کنید. مسئله دیگه رابطه این شاخص‌ها با دموکراسی هستش، کما اینکه مثلا در کشورهای شرق آسیا شما کشورهای سرمایه‌دار خیلی پیشرفته‌ای رو دارین ولی الزاماً اونجا دموکراسی محقق نشده. حتی اگه بخوایم اینا رو مثلا
مثلا سنگاپور دموکراسی. حالا حتی اگه این شاخص ها رو بخواید قبول کنین و درآمد نفت، بحث درآمد نفتی رو وارد بکنین، درآمد نفتی شما میبینید که شما بحثتون سر این بود که به علت درآمد نفتی مالیات وزن نمیشه و در نتیجه دولت‌ها خودشون رو پاسخگو احساس نمی‌کنن. ولی مسئله دیگه‌ای که هست اینه که درآمد نفتی در این حال در کشوری مثل ایران باعث توسعه شهرنشینی میشه، باعث بالا رفتن سواد میشه، باعث رشد یه طبقه متوسطی میشه به یه نحوی، و اینها هم شاخص‌هایی هستن که در اقتصاد شما مرتبط می‌دونین با دموکراسی، و اینم کاملا وابسته به درآمد نفتی. آقای فاطمی، توی مقدمه بود، تو صحبت‌های ایشون هم بود، یک بنیادهایی در جامعه مثل ایران شکل گرفته که ناشی از به هر حال درآمد نفت بوده، و این بنیادها موتور محرک توسعه سیاسی یا دموکراسی میتونن باشن. یعنی مثلا نیروهای دموکراسی خواه اگر درآمد نفت این 60 70 80 ساله اخیر نبود، آیا واقعا شکل میگرفتن؟ خب ببینید، اون چیزیه که دیگه نتونسته حکومت جلوشو بگیره. اون یک چیز، جوان‌ها دانشگاه رفتن، بزرگ شدن، درس یاد گرفتن. ولی بر سر درآمد نفت جوان‌ها تونستن به خارج برن و دولت پهلوی و دولت جمهوری اسلامی این درآمد رو بخشش و خرج فرستادن جوان‌ها به خارج کردن، خرج گسترش شبکه ارتباطی و راه‌ها کردن، و اینها مگر شاخص‌هایی نیست به گفته ایشون که میتونه کمک بکنه به دموکراسی و توسعه سیاسی؟ ببینید، من که دشمن درآمد نفت نیستم، نگفتم درآمد نفت سم نباید باشه. سوالی که شما فرمودید اینه که آیا به گسترش دموکراسی کمک کرده یا ضرر زده؟ و این مثال‌ها نشون میده که میتونه کمک بکنه به گسترش دموکراسی. نه موقعی که سرکوب کرده، نه موقعی که ارتش درست شده، نه موقعی که سپاه پاسداران درست شده، نه موقعی که تو انتخابات تقلب شده، نه موقعی که بدش ملت درآوردن با پولی که از نفت درمیارن، چون غیر از این که این درآمد رو نداشتن نمیتونستن این کار بکنن، مجبور بودن بیان سراغ بنده از من مالیات بخوان. بعد 40 سال پیش تز نوشتم راجع به این که آقا درآمد نفت باید، تزشم هست، دانشگاه میشیگان هم چاپ کرده که آقا درآمد نفت رو وقتی که دولت‌ها سرمایه گذاری نکنن، این باعث میشه که وقتی درآمد نفت قطع شد ما از روز اول وضعمون بدبخت‌تر باشه. از این نمیشه نتیجه گرفت که درآمد نفت و نحوه هزینه کردن درآمد نفت خونسا نیست اونجوری که شما گفتید؟ نه نحوهش نه خونسا نیست، گفتم نفت و درآمدش خونسا نیست. نحوهش چرا، نحوه اینکه دست کیمیا چجوری انجام میده. ولی اون طرف هم توجه داشته باشید که شما فرمودید مثل اینکه که خودتون مثل که گفتید که این این عرض کنم که پیشرفت هایی که به یه معنی مثلا بالا رفتن درصد سواد و خواندن و نوشتن، یا فرض کنید که حوزه پزشکی یا نمیدونم حقوق یا نمیدونم فلان، تمام این تحصیلاتی که شده دانشگاه ها فلان فلان زیر ساخت ها در ایران، اینا واقعا مثلا حالا من آماری دستم نیست، ولی حدسی میتونم بگم 5% هم اتفاق نیفتاده بود اگه این درآمد نبود. ترجمه می‌فرمایید، اینا اون جنبه قضیه است، و این نکته رو به نظرم یکی از آقایون تاکید کردن که به هر حال یه آگاهی‌ای ایجاد کرده. این آدمی که رفته دکتر حقوق شده با پول نفت خیلی جلوتر از آدمی که دنبال اولاق میدوید توی چیز، و به همین نسبت جامعه‌ای که این درصد از باسوادها رو داره معتقد است. ببینیم خانم شیرازی چه سوالی داره. من می‌خوام یه مقدار از بحث‌های تئوریک فاصله بگیریم و به شرایط روز ایران برگردیم. پرسش من از آقای فاطمی هستش. اگر بپذیریم که نفت عامل شکل‌گیری ساخت سیاسی متمرکز و انحصارگرا هست که نه تنها با جامعه مدنی سازگاری نداره، بلکه در مواردی بازدارنده هم بوده، در شرایط کنونی که ایران از یک طرف با تحریم‌های بین‌المللی از سوی جامعه بین‌الملل مواجه هست، در عرصه بین‌المللی و در عرصه داخلی شکاف روزافزون میان حاکمیت و مردم، شما فکر می‌کنید تحریم‌های بیشتر علیه ایران به خصوص در زمینه انرژی، مثلا نخریدن نفت ایران، تا چقدر میتونه به جنبش آزادی خواهانه مردم ایران کمک کنه؟ کمی داریم دور میشیم از مسئله، ولی به نظر من یگانه تحریمی که میتونه مؤثر باشه نخریدن نفته، و امروز هم با اتفاقاتی که در لیبی افتاد و داره میفته که نشون میدن کشوری که سهم نفتش در دنیا مثل لیبی و ایران کوچیکه، به سهولت میتونن این نفت رو عربستان سعودی تامین بکنه. ولی تمام این کارهای دیگه که اینها کردن و میکنن و جنگ و این صحبت ها به نظر من بیجاست. شما این اسلحه پول نفت از این دولت بگیرید و اون وقت میبینید که چقدر همین ها
از حرفشون پایین میان یا مردم میتونن مسلط بشن. اما یک مسئله که اینجا ما صحبت کردیم، ببینید هیچ کس نمیتونه منکر این بشه که در ایران جاده ساخته شده، دانشگاه ساخته شده، پول نفت کمک کرده، اون خارج از بحث ماست. ولی مسئله اساسی اینه که همه این کارها میشد انجام بشه بدون اینکه این قدرت سرکوب دست دولت باشه. اگر این پول نفت دست مردم بود و دولت مجبور بود از مردم مالیات بگیره. ولی موضوع اینه که معنیش دیگه، اگه سیستم ما متفاوت بود با سیستمی که داشتیم، یعنی یه سیستم آقای کاتوزیانه مثلا نروژ، ایشون دارن میگن که اگر ما بخوایم راجع به تاثیر درآمد نفت روی دموکراسی صحبت کنیم، باید برگردیم ببینیم که چه دولتی، چه ساختار سیاسی داره نفت رو خرج میکنه. اونه که قبول تو این بحث نیست، اما همون ساختار سیاسی که ایشون میفرمان، بحث ما از اونجا شروع میشه برای من که اگر پول نفت دستش باشه و نباشه چه فرقی میکنه. بله متوجه هستی؟ اگر ساختار سیاسی در ایران پول نفت دستش نبود، آیا پاسخگوتر نبود؟ اون که شکی نیست، اصلا دوام نمیورد. آیا نداشتن نفت خود به خود مثلا سبب به پیشرفت سیاسی میشد، توسعه سیاسی میشد؟ به هیچ وجه اینطور نبود. به نظر من به نسبت بدتر هم بود، به خاطر اینکه 90% هنوز رعیت بودن توی چیزنا، آدم نیستن. 90% من بچه که بودم 80% ملت ایران هیچ کاره بودن، هیچی نبودن، نه سواد داشتن، نه چیز. یک برای قوت لایموت چون معتل رو روزی 12 ساعت کار میکردن. اینجا اختلاف خیلی آشکار میشه. قبل از این برنامه شما گفتید که از شهریور 20 به این ور که نفت به عامل مهمی تبدیل شد، ما در واقع بیشتر و بیشتر از دموکراسی دور شدیم، و خاطرم از گفتید که اگر نفت نداشتیم شاید وضعمون بهتر بود. ایشون میگن اصلا اینطوری نیست. اگر من این مبدأی بخوام بگیرم برای اینکه نفت در وضع سیاسی ایران اثر داشته، شهریور 20 من نمیگیرم، من مرداد 1332 رو میگیرم. بعد از کودتای 28 مرداد مسلم بدونید اگر درآمد نفت نبود، هر روز آقای آیزنهاور نمیتونه 45 میلیون دلار برای ایران بفرسته، و در نتیجه اون دولت مجبور میشه با ملت خودش کنار بیاد به هر وسیله‌ای که بود. ایشون البته حق دارن که وقتی که تحریم نفت از بین رفت و کنسورسیوم تشکیل شد و درآمد نفتی به وجود اومد، به اضافه کمک‌های خارجی ایالات متحده به ایران سوای درآمد نفت، چون درآمد نفت اونقدر اهمیت نداره. بازم معنی چیزی بله توجه می‌کنید. بله، ما تا از 1332 تا 1342 10 سال دیکتاتوری داریم به معنی فرنگی کلمه، یعنی حکومت اقلیت، یعنی حکومتی که توش مشورت هست، عرض کنم یه مقدار آزادی هست، یه مقدار فلان پایگاه اجتماعی هم داره، اما دموکراسی نیست، دیکتاتوریه. ولی که هنوز سیستم سیاسی ایران سیستم فردی نشده بود، دیکتاتوری بود. ولی شما یک هیئت حاکمه‌ای داشتید در اصل مرکب از طبقه زمیندار و علمای بزرگ، که اینها پایگاه اجتماعی همون دیکتاتوری بودن. بله. این حکومت فردی نبود. حکومت از وقتی فردی شد که انقلاب سفید شد، و انقلاب سفید در دنبالش این درآمد نفت مستمر شد با قیمت ثابت، ولی درآمد افزاینده به خاطر بالا رفتن تقاضا در جهان برای نفت، تا میرسید به 1973 که اون در عمل 8 برابر میشه چیز. بله. در اومده برای دیگه. شما همجوری که توی کتابتون هم گفتید انقلاب سفید رو عامل تثبیت حکومت فردی میدونید در ایران، در اون دهه و نه در درآمد نفت، در اون مرحله ایجاد حکومت فردی. بله آیه فاطمی، که زمیندارا و علما مرخص شدن حکومت فردی دیگه نفر دیگه بیشتر قدرت نداره. ببینید توسعه دموکراسی یا توسعه سیاسی که من میپسندم بهتر استفاده از کلمه، صحبت ما اونه که توسعه سیاسی به چه صورتی انجام میشه. ولی ایشون میگن که درآمد نفت از 28 مرداد به این سو عامل تبدیل شدن نظام سیاسی به حکومت فردی نبود. شما گفتید که اگر اون درآمد نفت نبود، از 28 مرداد به این ور دولت میتونست پاسخگو باشه. اینجا تفاوت آشکاره. من حتی معتقدم که آقای کاتوزیان 100% با هم موافق هستن که اگر به خاطر نفت نبود، اصلا کودتای 28 مرداد به وجود نمیمد. به این به وجود اومد که کنسرسیوم به ایران برگرده. اون بودیه که ما به کلی فراموش کردیم، که این نفت باعث شد که خارجی ها اینقدر در امور داخلی ایران دخالت بکنن. اون مسئله هم شما فراموش نکنید. این جمعه تاریخی رو بعد خدمتتون عرض کنم. قبل از 28 مرداد قدرت انگلیس در ایران بسیار بسیار بیشتر از بعد 28 مرداد بود، و حرف مصدق تو دادگاه درست بود که گفت من بساط بزرگترین امپراتوری جهان از این کشور برچیدم. ولی چرا انگلیس چرا تو ایران بود؟ به خاطر نفت. نه نه نخه
شما برگردید به قرن 19 هم. از قرن 19 هم بگید دخالت که انگلیس در قرن 19 و روسیه در ایران میکردن قابل قیاس با زمان رضا شاه که به هیچ وجه زمان رضا شاه خیلی غیر از موضوع نفت انگلیس اصلا خیلی چیزش کم نفوذش کم بود. بعد از شهریور بیش خوب متفقین اومدن ایران و کار چیز به اصطلاح حوزه افتاد دست انگلیس در واقع روسیه تیز. و چرا این نهضت ملی شد؟ مصدق و اون جنبشی که در رأسش قرار شد چی میگفتن؟ اینا میگفتن که ما برای اینکه توی مملکت دموکراسی درست کنیم باید در درجه اول استقلال کامل داشته باشیم. چرا؟ به خاطر اینکه وقتی همچین مؤسسه صنعت بزرگی تو این مملکت هست که دست خارجی هاست و انگلیسی ها هرکی اینها برای منافعشون دخالت میکنن تو امور داخلی مملکت، میرن وزیر میخرن، نماینده میخرن، فلان میکنن، دخالت تو انتخابات تقلب میکنن اینها. بنابراین ما برای اینکه دموکراسی مستقری درست کنیم و پایدار اول باید این تکلیف رو با این روشن کنیم، یعنی این چیز رو نفت رو ملی کنیم، اینا رو بیرون کنیم. به همه جهت هم مصدق کنسورسیوم نپذیرو پیشنهاد کنسورسیوم. بله، به هر حال شما در مخالفت با آقای فاطمی میگید که قبل از 28 مرداد هم به قولیشون خارجی‌ها در ایران بودن و ربطی به 28 مرداد و نفت نداشت. اجازه بدید برگردیم. هم نصفشون مصدق بیرون. اجازه بدید به بله آقای برازنده. من می‌خواستم بپرسم که حالا غیر از درآمدهای نفتی شما ویژگی‌های دیگه‌ای که الان اقتصاد ایران داره، مثل اینکه مثلا تأسیسات مثل سپاه پاسداران که فعالیت اقتصادی میکنه ولی شاید فعالیت اقتصادی رسمی نتونین بهش بگین، یعنی میتونه قاچاق تسلیحات باشه و خیلی چیزایی که ثبت نمیشن، اینا رو چقدر موثر میدونین در برای نوع حکومت ها اسمای مختلفی دارن. دموکراسی یکیشه، تئوکراسی، اول به حکومت ایران میگفتن تئوکراسی. من اخیرا یه کلمه خیلی قشنگی دیدم که مجله اکونومیست برای انگلیس ها برای روسیه به کار میبره، اسمش گذاشته کلیپتوکراسی. کلیپتو یعنی دزدی، کلیپتومانیاک. در واقع الان ما از تئوکراسی در ایران گذشتیم به کلیپتوکراسی رسیدیم. پاسداران و غیر ذالک اینا در همون خانه یغما شریک شدن. به این دلیله که اینطور مثلا همه اینا که مقایسه میکنن مصر را یا تونس را با ایران اشتباه میکنن. در مصر و تونس نظامی ها حقوق بگیر بودن، حقوق بگیر ملت بودن، حسن مبارک هم که بره اونا حقوقشون از مالیات میگه. اما در ایران آقایون پاسدارها و تا حدی نقدی و بسیجی ها اینا سهامدارن در این نظام، اینا از منافع خودشون دفاع میکنن و این خیلی خطرناکتره و خیلی مشکلتره که آدم در مقابل همچیز بیسته تا مثلا فرض کنید در تونس یا در مصر که اونا به هیچ جایی درآمد نفتی و این نوع از اقتصاد هم شما رابطه میبینین؟ مقدمه، برای اینکه بازم درآمد عرض کردم این کنترات هایی که به سپاه پاسدار رو میدن پولش از کجا میاد؟ از پول نفت میاد. اگه بخواست از مالیات بگیرن که مردم به اینا مالیات نمیدادن. همین مصر هنوز و پیش از زمان مبارک، پیش از مبارک، بعد از مبارک، مصر هم یه دولت رانتخوره، مالیات و غیره از مالیات تامین نمیشه. از 300,000 تا 400,000 نفری منطق غیر مستقیم، یعنی که مقدارش یه شهر عربستان سعودی میده، یه مقدارش هم ایالات متحده میده، یعنی البته درآمد خیلی مهمی از محل توریست میده. نه اونم رانتخوریه. نه درسته، اونم به هر حال رانتخوریه، ولی به هر حال نه قبول دارم که برعکس توریسم هزینه برای تولید توریسم بیشتره تا تولید نفت. بله، یعنی اقتصاد توریسم بنیاد رو با اقتصاد نفت بنیاد نمیشه مقایسه کرد. اما شما 100% چون تو اون هزینه است، یعنی تولید میشه توریسم، در حالی که نفت که تولید در واقع از اون زیر در میاد میفروشه و شباهتی دارن بین، یعنی این، ولی در هر حال اون مقدار زیادیش رانتخوری اصلا عربستان و ایالات متحده. به این جهت آقای مبارک باید میرفت، چون اون رانتی که میگرفت مال خودش نبود، مال دیگران بود. نه در واقع باید میرفت به دلیل اینکه وابسته بود و وابستگی آقای مبارک کمک کرد به جنبش دموکراسی خارجی در مصر. که رانت خارجی اجازه بدید ببینیم. بله خانم شیرازی، نکته رو که آقای برازنده بهش اشاره کردن، نحوه دخالت یا نفوذ نظامیان به ویژه سپاه پاسداران در اقتصاد کشور که شون اشاره کردن ممکنه به صورت حاشیه باشه و صورت آشکاری نداشته باشه، اما شرکت در مناقصه های و پروژه های نفتی و گازی که تحت لوای مثلا شرکت های وابسته به سپاه پاسداران مثل خاتم الانبیا صورت می گرفت، یا خرید مثلا سهام عمده شرکت مخابرات، این در ارتباطش با نفت و اینکه رابطه مشارکت نظامیان در اقتصاد کشور و نفت رو شما چگونه تبیین میکنید؟ بله ببینید، اینم باز مسئله کاملا
نکته درست شما فرمودید. مسئله اساسی اینه که اینها اول که انقلاب شد اومدن اصل 44 گذاشت همه چیز باید دولتی بشه، از کمونیست‌ها گرفتن این قضیه بولشویک‌های روسیه رو تک، بعد فهمیدن کار اشتباهیه، اما نمیدن بگن آقا اصل 44 ملغا، گفتن حالا محفه اجراش عوض میکنیم. این درست عکس خصوصی سازی. منظور از خصوصی سازی چیه؟ منظور از خصوصی سازی اینه که سهم دولت در اقتصاد کوچیک بشه، برای اینکه دولت در کارهای اقتصادی ناکاراست و جلوی کار رو میگیره. عوض اینکه این رو بیان درست مثل مثلا لهستان با واوچر یا هر راه دیگه بین مردم بفروشن، این رو اومدن از شرکت، از دولت اموال ملت رو دادن دست یه بخش دیگری از دولت، یا بنیادهای دولتی و یا سپاه پاسداران. نتیجه این کار چی میشه؟ نتیجه کاری میشه که تمام اون فوائدی که خصوصی سازی داره که اصل رقابته، یعنی وقتی شما اینو پخش میکنید چون دستگاه های کوچیک با هم رقابت میکنن تولید بالا میره، اصلا اون نتیجه رو ما نبردیم و فساد خیلی بیشتر شد. کنترات ها رو اینها میگیرن، این کاره نیستن، 20% نقد میگیرن، بعد میدن به یک شرکت دست سوم چینی در نفت پارس جنوبی. من الان تمام میکنم، پارس جنوبی که ما با قطر مشترک هستیم، به علت این خرابکاری های آقایون قطر داره مرتب سهم ما رو میگیره، استخراج میکنه و سالی 40 میلیارد دلار به ما لطمه میخوره به علت همین اعمالی که اینها انجام میدن، و اگر این رو به شرکت های واقعی داده بودن اون گاز رو ایران استخراج میکرد. کادوزیان، گفته میشه که درآمد نفت باعث میشه که شهرنشینی به عبارتی تصنعی ایجاد شه، یعنی نفت باعث میشه که یه جاهایی مردم گرد هم بیان، کما اینکه آبادان در نتیجه نفت در ایران درست شد. این شهرنشینی گفته میشه توسط بعضی از جامعه شناسان تصنعی به این معنا که شهرنشینی بدون بنیادهای جامعه مدنی. آیا میشه گفت که نفت چنین تأثیری داره؟ یعنی حتی در توسعه زیربنایی هم به این شکل در واقع اختلال ایجاد میکنه، برای اینکه به طور تصنعی زندگی شهرنشینی رو سامان میده؟ بله، اجازه بدید که عرض کنم خدمتتون. جواب باید در یک کلام درست، ولی نفت نیست. اصلا من یه مقاله دارم 1978 چاپ شده به انگلیسی زیر عنوان چیست، نفت بر ضد دولت، ببخشید، نفت بر ضد کشاورزی، و یه سوتیترم دارم میگم چیز اویل ورسس اگریکالچر. این توجه میکنید این یعنی چی؟ یعنی که اون طور نحوه توسعه سیاسی که در پیش گرفته شد سبب شد که کشاورزی به سرعت تحلیل بره، توسعه اقتصادی، جمعیت، توسعه اقتصادی، جمعیت هجوم بیاره به شهرها. ما اینا رو میداشتیم، میدیدیم و میگفتیم، ولی پس نفت چنین تأثیری داره کشوندن شهروندان دور هم، بی‌نظمی کامل به خاطر اون سرعتی که با پول بادآورده ایجاد میشه. مثل اینکه مثلا فرض کنید چیز 4 برابر شد، قیمت‌ها در واقع همون که عرض کردم در واقع 8 برابر شد به نسبت 1970. یک مرتبه این ریختن این پول رو توی مملکت. خب شما این پول چی کار می‌خواید؟ می‌خواید گوشت چیز تازه که یه مرتبه دو برابر نمیشه، وقتی تقاضاش دو برابر میشه. عرض کنم سیمان همینطوره، تو میگیم وارد میکنی، وارد بکنی بعد به قدر کافی بندر و بندرگاه و عرض کنم که سردخونه و چیز داشته باشه، مثلا کامیون و راننده کامیون غیره که بتونی این رتبه اون تورم ورشک نمیشه. ولی این نمیشه که نفع کرد اینو، این چهار برابر شد، اون دولت اون رفتار کرد چه میشه. یعنی باز هم برمیگردید به رفتار دولت و نحوه خرج کردن اون پول نفت. اما در شرایط ایران با زیربنای اقتصادی و ساختار سیاسی که ایران داشت، نفت میتونست به شکل دیگه خرج بشه؟ به عبارت دیگه سناریوی دیگه ای در شرایط ایران قابل تصور نبود؟ در شرایط سنتی که البته شرایط سنتی یکتا نیست، ولی به طور کلی شرایط سنتی ایران نه، ولی در این حال یعنی نفت سبب توسعه اقتصادی نمیشد طبعا به خاطر اینکه شرایط جوری، ولی که در این حال این تأثیری که در بالا بردن رفاه اجتماعی و اقتصادی و فرهنگی داشت چیز نبود، از کنم بیارزش نبود. بله، آقای برزنده. من سوالم از آقای کاتوزیانه که خب به نظرتون خب چه عواملی باید می بود تا نفت نقش مثبت بازی کنه؟ نفت نقش مثبت یا الان در حال حاضر؟ الان من خدمت رو عرض کردم، باید جامعه یه آمادگی
سیاسی اجتماعی داشته باشه. ببین همش که دولت نیست که، دولت یک چیزی است، یک عکس برگردون است تو اندازه از ملت. یعنی اینکه ملت ایران مثل ملت انگلیس نیستن، دولتش مثل دولت ایران باشه. طبیعیه، جامعه شناختی تاریخی. بنابراین آماری که ما داریم صحبت میکنیم یه مقدار این مثلا کوتاه مدتی جامعه ایران، این کوتاه مدتی اینه که همش فکر شش ماه دیگه است. یارو میره سرمایه گذاری میکنه، فقط فکر میکنه که تا دو سال دیگه پول خودشو در بیاره. یعنی افق سرمایه گذاری اینقدر کوتاهه. چرا؟ اونم دلیل داره، بنگ امنیت وجود نداره. یعنی اینکه زندگی قابل پیش بینی نیست، این نمیتونه فکر کنه یه چشم اندازی داشته باشه که مثلا 6 ماه دیگه مثلا فلان و فلان چیز که مربوط به کارش میشه چی میشه. توجه میفرمایید؟ و این هم ملت باطل نیست، هم ملت کوتاه مدت نگاه میکنه، هم دولت. میدونید یه مشکلیه که من در از نظر تاریخ ایران به عنوان مشکل اجتماعی تاریخی بهش برخورد کردم. ایشون میگن آیا این به این ترتیب چرخه باطلی رو ایجاد نمیکنه؟ یعنی امنیت سرمایه گذاری نیست، نفت اینجوری خرج میشه و این نفت باز هم کمک میکنه به تقویت ساختاری که درش امنیت سرمایه گذاری اصلا ندیده گرفته میشه. به نظر من هیچ چیزی جبری نیست. بنده از به جبر اعتقاد ندارم که بگن که چون یه وقتی یه جوری یه چیزی بوده بعدا هم همیشه همونطور خواهد بود. بله. بنابراین عواملی میتونن مثلا چنان که بودن تا الان بودن تو همین 100 سال هم شما ملاحظه فرمایید، این بی ربط نیست به حرف شما. شما فرض بفرمایید که هم وضع فعلی مثلا فرض کنید که میزان موقعیت زنان در ایران، از این که مثلا استاد دانشگاه هست، نمیدونم چیز وکیل عدلیه هست، نمیدونم هر چی، بله خیلی کوتاه، حسابدار هست، در این فرمایید تا اینکه 60% دخترها میرن مدرسه. خب شما این اگه به شیخ فضل الله چیز نوری میگفتی اصلا. آقای کاتوزیان میگن شاید همونقدر که ضرر زده درآمد نفت کمک هم کرده. خب اون دیگه من نمیدونم با چه مقیاسی میشه سنجید، شاید اینطور باشه ولی ولی شاید نیست. مثالایی که ایشون میزنن اینکه 60% از دانشجویان ایرانی دختر هستند، اینکه سطح سواد بالاست، اینکه گسترش رابطه ایران با غرب رو معتقدن تسهیل کرده درآمد نفت. ولی خب قبلا هم گفتیم در ترکیه از همه این چیزا بیشتر شده، نفتم نداشتن. البته شما خودتون گفتید که ترکیه متفاوته به دلیل نزدیکی به اروپا و سرمایه‌ای که میراثی که از عثمانی آتاتورک سیستمی در ترکیه ایجاد کرد که در ایران ایجاد نشد در قرن. تمام این مسائل رو میشه همه جور راجبش صحبت کرد، دامن بحث ما خیلی وسیع بود. اما اون عرضی که بنده کردم اینه که اگر همین امروز یکی به من بگه که آقا درآمد نفت قطع بشه بهتره، بنده میگم با این حکومت بله، برای همین هم عرض کردم با جلو. ولی در آینده مملکت بدون نفت ما وضعمون برای ساخت در مملکت خیلی مشکله. بهترین پیشنهادی که من در این زمان دیدم همون حرف آقای کروبی بود که موقعی که کاندید بود گفت پول نفت رو بین مردم تقسیم میکنیم 50,000 تومان در ماه، هر چه گفت. یا این کاری که آقای احمدی نژاد کرده برای حذف کردن یارانه ها که به نظر من این بحث خیلی جالبیه، اگر درست انجام میشد و پیش ساختش وجود داشت از کارهای درست بود. همین توزیع پول نفت بین مردم بسیاری معتقدن که باعث شده که اون طبقه بخش فرودست جامعه یا بخشی که تقریبا از نظر اقتصادی آسیب پذیر هستن به جنبش سبز نپیوندن و مشارکت نکنن در این اعتراضات مدنی، به خاطر اینکه فکر میکنن اگر که شرکت بکنن این منبع درآمدیشون قطع میشه. من تایید نکردم هدف من کردن فرمول ایشون، فرمول هوگو شاوز در ونزوئلا گداپروریه. شما یک کاتوزیان خیلی کوتاه قبل از پایان برنامه یه اشاره کردید به مسیری که ترکیه از زمان آتاتورک طی کرد. اگر ایران نفت نداشت احتمال بیشتری بود که همون مسیر رو طی کنه یا نه؟ نه خیر، به دلیل اینکه چی الگوی ما که رضا خان رضا شاه باشه در مقابل آتاتورک تبدیل به حکومت پادشاهی استبدادی شد مثل زمان شاه عباس ناصرالدین‌شاه، ولی آتاتورک یک دیکتاتور مدرن شد مثل مثلا فرض کنین جنرال فرانکو که نتیجه حکومتش هرج و مرج و استبداد و فلان نشد، دموکراسی شد و توسعه اقتصادی. درآمد نفت در اینجا نقشی ایفا نکرد. نکرد. ولی این یه نکته که شما همون موقع داشتین به نظرم رسید که بگم این بود که ببین این نکته رو من خدمتتون بگم، این فقط برای رسوندن مطلب. بله. اگر شما فرد درآمد نفت قچ فرد که مثلا یه روز فلان یه سال درسته همه چیز از بین میره،
همه چی میخوابه. چرا؟ برای اینکه اقتصاد مملکت بستگی به نفت داره، چون بازار داخلی به خاطر پول نفته، یعنی نفت نارضی که نمیتونه چیز بخره، اتومبیل سازی که نمیتونه صادر کنه با اون هزینه‌ای که چیز میکنه، اینا مشکلاته. اگر چیز تمام ارز خارجی 80 درصد ارز خارجی ما نفته، از ببینید 60 درصد درآمد دولت نفته. بله بسیار خوب، خیلی ممنونم. به آخر برنامه این هفته پرگار میرسیم. ممنون از شما که این بحث رو دنبال کردید و همینطور از مهمانهای برنامه شاهین فاطمی، همایون کاتوزیان، فریبا شیرازی و نیما برازنده. این برنامه رو روی وبسایت ما به آدرسی که روی صفحه ظاهر شده میتونید ببینید. اگر نظری دارید یا علاقه دارید در برنامه شرکت کنید، حتما از طریق همین وبسایت برای ما ایمیل کنید. ضمناً تمام برنامه‌های ما روی صفحه‌مون در فیسبوک آرشیو شده و گاه ما از شما در فیسبوک می‌خوایم که برای برنامه‌هایی که ضبط میشه سوال بفرستید. شب بر همه شما خوش.